سلام. دارین چیکار میکنی؟ به خودم ربط داره. تو اینجا چی کار میکنی؟ خب اومدم تو رو ببینم. اوه، چطور تونستم به تو بگم؟ همینو فکر میکنی نه؟ شما به من تو گفتی، پس من همینو تکرار کردم. تازه این کلمه سنگین شما به شخصیت تو باور کن که اصلا نمیخوره. من اصلا خوشم نمیاد مردم بدون دلیل با هم صمیمی بشن و آدمایی مثل تو که به هیچ وجه. چرا بابا؟ مگه من چه بدی دارم؟ در ضمن چرا بهادر رو انتخاب کردی؟ نه قیافه داره، نه سواد داره، نه پول داره. مگه چه اجباری بود که این کارو کنی؟ نکنه گزینه دیگه ای نبود؟